بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم به همه شما محصلین عزیز. امید که صحتمند باشین. و جلسه دوم هفته دوم ما باز خوش آمدین. باز هم من استاد مینه صدیقی مضمون طفل مریض شما را با دارم. خب میم در جلسه دوم موضوعات را که میخوانیم تمامش انشاءالله به شما به ترتیب گفتم میرم که در جلسه دوم در مورد ویتامین ها هستم. البته دیگه موضوعات هم هست که سرش بحث میکنیم. خب میم اول سر ویتامین. قبل از این سر ویتامین ها بریم باید از شما دست مسرای دویتان در مضمون بیوشیمی البته خواندیم که ویتامین ها رو ما به دو بخش چی میکنیم؟ تقسیم میکنیم. اینجا نوت بگیرید. قبل از اینکه درسم شروع میشه باید شما با خود قلم کتابچه داشته باشید. ویتامین ها را گفتیم به دو بخش تقسیم میکنیم که از جمله ویتامین های منحل در آب است و ویتامین های منحل در شحم هستند. ویتامین هایی که منحل در آب است خب محصلین عزیز شما با او آشنا هستید که ویتامین B1 است، B6 است، B12 هست، B5 هست، ویتامین C هست و ویتامین هایی که منحل در شحم هست از جمله ویتامین A است، ویتامین E است، ویتامین K هست و ویتامین D هست. خب میم در این مضمون البته در طفل مریض در مورد ویتامین هایی که منحل در شحم هست زیادتر مورد بحث میکنیم. ویتامین های منحل در شحم هم گفتم از جمله ویتامین A، ویتامین K، ویتامین E و ویتامین D هستند. خب ضرورت روزانه ویتامین ها البته در اطفال، شیرخوران و هم نوجوانان متفاوت هست، فرق میکنه. در اطفال باید از روزانه 400 تا 600 میکروگرم گرفته شود و در شیرخوران 300 تا 400 گرفته شود. در نوجوانان 750 میکروگرم ویتامین باید از چی شود؟ گرفته شود. میم سر البته اینجا موضوع ما در مورد ویتامین A است که میم سر وظایف فیزیولوژیک این ویتامین میاییم، چی وظایف را به عهده داره، چی وظیفه را پیش میبره، چرا ما باید از ویتامین A بگیریم که وظیفه از این چی است، گرفتن از این چرا برای ما مفید هست یا به اطفال چرا مفید هست، چرا انسان ها باید از استفاده کنند. خب یکی با ثبات نگه داشتن رویت شبانه هست، یعنی از طرف شب دید رویت چی میشه؟ بیشتر شده میره، خوب میشه، با حالت نرمال میباشه، یعنی به طریقه درست میتونن که چی کنن؟ دید داشته باشن. دیگه استحکام نگه داشتن معافیت هست. البته در معافیت هم ویتامین A بیشتر رول داره. بعض وقت ما در نزد اطفال اسهالات رو میبینیم که البته بدون کدام علائمی که سببش چی هسته، باعث چی آمده به وجود میباشه. نه پارازیتی میباشه، نه باکتریایی میباشه. هر قدر که ما میخوایم که طفل تداوی کنیم اسهالاتش خوب نمیشه. یگانه علتش چی میباشه؟ پایین آمدن معافیت وجود از او است که از باعث کمبود خود ویتامین A البته به وجود میآید. وقتی که ما زمان ویتامین A را عموما در اطفال که در سن 2 سال یا 3 سال قرار دارد از ویتامین A برایشان استفاده کنیم اسهالاتشان بهبود پیدا میکنه، یعنی به طرف خوب شدن. خب دیگه میریم سر تامین رشد تکامل هم بسیار مؤثر است، یعنی در رشد اطفال هم بسیار رول مهم داره. اگر شما متوجه شده باشید مثلا عزیز، بیشتر ما اطفال را که به دکتر داخلی اطفال میبریم هر قدر که صحتمند باشن باز هم برشان ویتامین A را چی میکنن؟ میتن، یعنی به خاطر رشد تکاملشان. اگر در شفاخانه دولتی شما متوجه شده باشید وقتی که برین اگر هیچ مشکل هم نداشته باشه ویتامین A را به اطفال میدن، چون به خاطر رشد تکامل و معافیتشان بسیار چی است؟ مؤثر هست. دیگه میریم سر افراز مخاط بیشتر چی میکنه؟ افراز میکنه که هم یک به خاطر رشد و به خاطر بلند رفتن معافیت اطفال بسیار چی است؟ مهم هست. و همچنان در مصرف رساندن آهن نیز رول داره. البته آهن خودش در حجرات RBC حجرات سرخ خون البته موجود هست، مسئول رساندن اکسیژن هست که اکسیژن میرسانه
و این رساندن خود آهن توسط ویتامین A صورت میگیره. پس اینجا فهمیدیم مثلا عزیز وقتی که ما در وجود یک طفل آهن، بیشتر اطفال با کمبود آهن مواجه هم میشن. وقتی که ما میبینیم آهن در وجودشان کمتر هسته، با کمبود آهن بیشتر مواجه شدن، یعنی که با کمبود ویتامین A هم چی هستن؟ مواجه هستن. با میتونیم با تطبیق ویتامین A حتی با فقدان آهن که روبرو هستن یا مواجه هستن رو را خوبتر تداوی کنیم. دیگر نقش ویتامین A چی است؟ در رشد عضلات و رشد تکامل اعضا هم بیشتر چی داره؟ رول داره و بیشتر زیادتر که رول داره در رساندن نور به چشم هسته. بعضی افراد هستن شکایت میکنن یا اطفال هستن یا کاهلان هستن که شکایت از این دارن که من از طرف شب یعنی شب کوری دارم، از طرف شب دیده نمیتونم. یگانه علتش کمبود ویتامین A است و خود ویتامین A البته معاصرین عزیز، دختر عزیز که بسیار برای شما مفید هست، در جلد بسیار چی است رول داره که خود کمبود از این هم حتی میتونه باعث خراب شدن جلد شود. پس باید از به مقدار ضرورتی که گفته شده باید از استفاده کرده، بالخصوص اطفالی که در حالت رشد می باشند. خب میم سر اسباب ویتامین A میاییم. چی چیز باعث از این میشه که البته ویتامین A را در وجود یک فرد ما فقدانش میبینیم؟ یکی اسباب غذایی ویتامین A است. چی است سببش فقدان غذایی ویتامین A؟ یعنی در غذایی که ویتامین A موجود نباشه هم باعث از این میشه که اطفال به فقدان ویتامین A چی شوند؟ مواجه شوند. دیگه سوء جذب هستن. سوء جذبش علتش مختلف هستن. مشکلات جهاز هضمی هسته، طفل نمیتونه که ویتامین A را چی کنه؟ جذب کنه. و یا هم مشکلات خود ژنتیکی می باشه و یا هم مشکلاتی هست که باز هم من به شما گفتم مثلا جهاز هضمی بیشتر اسهالات هستن. ویتامین A در جهاز هضمی وقتی که هر قدر که گرفته شود باعث جذب نمیشه. اگر اسهالاتی که عاملش باکتریایی یا هم پارازیتی باشه، البته بیشتر در اون حالت مشکلات به وجود میاد. یعنی هر دلیلی که هست زمانی که سوء جذب در عضویت صورت نمیگیره، طفل به فقدان ویتامین A چی میشن؟ مصاب میشن. دیگه مریضای چی هستن؟ سوء تغذیه هستن. البته اطفالی که زمانی که تولد میشن درست تغذیه نمیشن، علتش اقتصادی هست، علتش خود بی‌توجهی مادر هست. هر علتی که هست اونها تغذیه درست نمیشن، به طرف سوء تغذیه میرن. البته فقدان ویتامین در نزد اونها هم چی میشن؟ دیده میشن. دیگه میم سر آراز و علائمش میم. در آراز علائمش البته خشکی منظمه دیده میشه که گفتم بسیار صدمات داره، البته بیشتر بچه شب میتن. دیگه ترس از نور می باشه، خشکی جلد هست، اسهالات متکرر هست، انتانات تنفسی هست، بی‌علاقگی هست، البته طفل خسته می باشه و کمخونی هست. ببینید معاصرین عزیز که چقدر امراضی هست که البته از باعث خود فقدان ویتامین A در نزد طفل چی میشه؟ به وجود میاد. سر تشخیصش میاییم. ما چطور بتانیم تشخیص کنیم؟ اولین تشخیصش که ما البته طفل به فقدان ویتامین A البته مصاب هستن، چطور ما تشخیص کرده میتونیم؟ با تشخیصش ما علائم را در نزد طفل میبینیم. اعراض علائم را میبینیم. طفل بی‌علاقگی داره که ما شما در اعراض علائمش خواندیم. کمخون هست، خستگی داره. این تمامش ما را تشخیص چی میکنن؟ بیشتر کمک میکنن، یعنی ما را میرسانه به تشخیص. دیگه سر تداویش معاصرین عزیز که در تداویش ما میتونیم از ویتامین ها را تابلتش استفاده کنیم. به اطفال عموما اگر آراز علائم درشان دیده شود یا نشود است ما برشان ویتامین A بدیم و تا به فقدان ویتامین A مواجه نشن و در صورت از اینکه اگر ببینیم به فقدانش مواجه هستن ما میتونیم از ویتامین A به شکل تابلت ها البته چی میشه داده میشه به اطفال استفاده میکنیم. دیگه هم وقایش وقایش قسمی هست که باید از اطفال که در رو به
رشد و تکامل می باشند، توجه جدی صورت بگیرد، در تغذیهشان توجه صورت بگیرد، تغذیه درست شود، غذای درست برایشان داده شود و هم ویتامین یا هم آهنی که البته از باعثش میشه که اینا و طرف فقدان ویتامین ای برن به طور منظم برایشان چی شود؟ تطبیق شود، داده شود. خب میریم مثلا این سر ویتامین دی میاییم که ویتامین دی هم از جمله ویتامین های منحل در شحم هست و از کمبود آن در اطفال باعث ریکتس میشه که بعد شما نامش شنیدین و در کاهلان باعث اوستومیالیت میشه، یعنی پوکی استخوان چی میشه با وجود میاد. منابع ویتامین دی در چی موجود هست؟ در ماهی است، جگر است، زردی تخم هست، روغنیات و مسکر. بیشتر خود ویتامین دی در اینجا چی هستن؟ موجود هستن و چون بسیار مهم هم هست ویتامین دی که باید از گرفته شود. خب میم سر اسباب کمبود ویتامین دی میاییم که چیزی باعث کمبود ویتامین دی میشه. یکی عدم تماس مستقیم با شعاع آفتاب است. افرادی که از آفتاب استفاده نمی کنند، بالخصوص کسایی که در آپارتمان ها زندگی می کنند، البته جایی هست اونجا شعاع آفتاب بسیار کمتر می باشه، این افراد به فقدان ویتامین دی چی میشن؟ مواجه میشن. دیگه اخذ بیشتر حبوبات هست. افرادی که بیشتر از حبوبات استفاده میکنن، یعنی مواد پروتئینی را بیشتر استفاده میکنن، هم به فقدان ویتامین دی البته مواجه میشن. دیگه رژیم غذایی گیاه خورا هستن، یعنی کسایی که ترکاری باب استفاده میکنن، بیشتر علاقه به ترکاری دارن، هم به فقدان ویتامین دی البته مصاب میشن. و ادویه های مختلف هست که بالای خود ویتامین دی البته تاثیر از این داره که خود ویتامین دی به فقدان چی شود؟ روبرو شود. خب میم سر عوامل مساعد کنندهش که کدام چیزا باعث عوامل مساعد کننده میشن. یکی نشو نموی سریع، البته عمر، اقلیم و رسم رواج. عمر هم یعنی در اطفالی که هستن یا هم نوجوانایی که هستن نسبت به کهنسالا کمتر به فقدان ویتامین دی مصاب میشن، اما فیصدی زیادش هم نمیگیم. بعضی از جوانایی هستن که زیادترشان البته به فقدان ویتامین دی چی هستن؟ مصاب هستن یا هم روبرو میشن. دیگه اقلیم هستن، جاهایی که سرد هستن، سرد سیر هست. البته کشورهای اروپایی بیشتر افرادشان به فقدان ویتامین دی مصاب هستن، چون جاهایی هست که سرد می باشن و اقلیم جاهایی که گرم سیر هستن، اونجا افراد کمتر به فقدان ویتامین دی البته مواجه میشن. رسم رواج هست، بعضی از عنعنات هستن که اصلا خوش ندارن که افرادشان اطفالشان در آفتاب قرار بدن، نظر به رسم رواج که ندارن، عنعناتی که دارن، هم اونا چی میشن؟ به فقدان ویتامین دی البته روبرو میشن. میم سر آراز علائمش که کدام آراز علائم البته در نزد اطفال ما میبینیم. یکی سوی شکل اسکلت هست، باعث از این میشه که خود استخوانا تغییر شکل شود، کج شود، یک سوی شکل در نزد استخوانا البته چی میکنه؟ به وجود میاره. دومش سوی شکل نخای حوصلی هست، البته من در طبقه اوناس باعث سوی شکل حوصله میشه. اختلالات نشو نمو، در نشو نمو چی میکنن؟ اختلال را به وجود میارن. افزایش کسرها، بیشتر کسایی که به فقدان ویتامین دی مصاب هستن، شکستن استخوان‌ها در نزدشان زیادتر مواجه میشن، یعنی استخوانشان مشکنن. حساسیت درد استخوان، از عضلات استخوان‌های خود چی دارن؟ شکایت داشتن میباشن از دردش. و ضعیفی عضلات است. مشکلات دندان، کسایی که به فقدان ویتامین دی مصاب هستن مشکلات دندان ها هم داشته میباشن. خونریزی بیره ها می باشد، دندانایشان مشکنه. اینا علائم هست که البته ما در نزد کسایی میبینیم که به فقدان ویتامین دی مصاب می باشند. در تشخیصش می نظر به آراز علائمش البته تشخیص میکنیم و در تداویش هم موثرین عزیز که امپولایش موجود هست و امپولایش به کسایی که به فقدان ویتامین دی مصاب هستن چی میکنیم؟ میتیم یا هم بعضی کسایی که انجکشن نمیتونن گرفته میگیم در شیر انداخته شود، خورده شود که هر امپولش هفته یک بار باید از چی شود؟ داده شود.
دیگه وقایش هم افرادی که البته به فقدان ویتامین دی مواجه هستن، خب چون یک مرض ساری نیست که ما بگوییم به کسی دیگه سرایت میکنه، به خاطر وقایه باید از اطفالی که در رشد تکامل هستند در شعاع آفتاب قرار بگیرن، از غذایی که ما منابعش گفتیم ماهی است، جگر است، مسکه است، باید از بیشتر به اطفال داده شود تا به فقدان ویتامین دی مصاب نشن. خب معاصرین عزیز، جلسه دوم البته تا به همینجا بود. ما در سال به شما در شبکه‌های مختلف البته در اونجا مندازیم، در اونجا ما هستیم، حاضر هستیم، با سوالات شما جوابگو هستیم. ما همه شما سوالات داشته می باشیم، درستان بخوانین تا به جلسه بعدی همه شما رو به الله یکتا می سپارم. الله حافظ نگهدارتان.